از ایستگاه مترو سعدی چهارراه استانبول تقریبا میخوام بریم تجریش. بریم تجریش. برای که سابسکرایب یادتون نره. ما از سعدی سوار شدیم، میبینید میخوام بریم اینجا تجریش. خب رسیدیم به ایستگاه آخر، ایستگاه تجریش. بریم با پله بردم یه 10-12 تا ایستگاه بکنم رفتیم. بالاخره رسیدیم تجریش. این هم از ویدیوی مترو تهران. اومدیم رسیدیم تجریش. بریم برای ویدیوی بعدی که اینجا لینکشو میذارم از بازار تجریش ویدیو گرفتم. اینم ببینید. دمتونم گرم. خداحافظ. دیگه از ما نمیترسم عاشق شما